अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। غذا میاری یا نه؟ وایسا دارم میارم. این چیه؟ غذا. هر روز دال و سبزی، دال و سبزی. مگه گوشت توی خونه حرومه؟ هرچی که بیاری همونو درست میکنم. با من زیاد زبون درازی نکن. ببرشون ور. مثلا غذا درست کرده. میبرمش، ولی اول به سوال من جواب بده. کنم که هستی. منصور، تا حالا به این فکر کردی که کارهایی که در حق مردم میکنی یه روز شاید سر خودتم بیاد؟ چی گفتی؟ چه زری زدی؟ وقتی قیافه خوب نباشه حداقل حرف خوب میزنن. رامشا ببین کی اومده. اوه ببین خورشید از کدوم ور در اومده. عجب دوسته. بشینیم براتون چای میارم. باشه عزیزم. تو که اصلا هیچی نگو. 5 سال یه بارم به من سر نزدی. آره خب با اون شوهر عتیقت. آره. اینا رو بیخیال، از خودت بگو چطوری؟ زندم. راستی عکس‌ها رو به شوهرت نشون دادی؟ آره بابا، نشونش دادم. خب چی شد؟ اون بهونه‌های خیلی زیادی داره رامشا. اون روز که تو عکس‌ها رو برام فرستادی، منم فوراً براش فرستادم و پرسیدم کیه. اونم بهم جواب داد و گفتش همکلاسیمه. اون که نه توی بهونه کم میاره نه توی حرف. تو اصلا نگران نباش عزیزم، خودت هم ناراحت نکن. چیزیه که پیش اومده دیگه، فعلا هم که کاریش نمیشه کرد. یه چیزی ازت میخواستم. آره حتما بگو. راستش من به جز تو به کسی نمیتونم اعتماد کنم. ببینم این چیه دیگه؟ ببینم این طلاها مال کیه؟ خیلی قشنگه. میشه قیمت اینو واسم پیدا کنی؟ قیمت اینا رو برای چی میخوای؟ راستش اگه قیمتش خوب باشه میخوام اینو بفروشم. برای چی؟ حیف اینا رو بفروشی دختر. اگه به پول احتیاج داری لطفاً. باشه یه کاریش میکنم. چای. ممنون. دخترت چطوره؟ خدا رو شکر خوبه. اونم میآوردیش. پیش مامانم گذاشتم اومدم. چرا اونجا گذاشتیش؟ میآوردیش اینجا حالا هواش عوض میشد. حتما دفعه بعدی بیاری شو، دلم براش تنگ شده. این خانمم که همیشه به یاد توه. آکسا اینجوری شد، آکسا اون کارو کرد.
اون روز من تنها بودم، هیچکی هم نبود. این یعنی هنا منو بازی داده؟ اما چطور ممکنه؟ اون حداقل با من این کارو نمیکنه. پس این یعنی آکسا طلا رو گرفته. اما کی؟ چطوری؟ الو هنا، یه چیزی ازت میپرسم. تو اون کیف واقعا طلا بود یا نه؟ نه چیزی نیست. بله. اسمی چطوری؟ کاملا خوب. بشین. بگو چایی میخوری یا قهوه؟ راستش داشتم از اینجا رد میشدم، گفتم تو رو هم ببینم. میخوام ناهار بخورم. منو ببر ناهار. ناهار؟ چرا؟ مگه اولین بار میشنوی؟ ناهار، اونم یه رستوران خوب. باشه میریم. فقط یه ایمیل کوچیک دارم. تو بشین اینجا. راستی شهزاد، میخواستم از تو و زنداداش تشکر کنم که نذاشتین اینجا احساس کمبود خانوادمو بکنم. این یعنی تو ما رو خانواده خودت نمیدونی؟ نه بابا، منظورم این نبود. حالا تو کارتو تموم کن، راجبش حرف میزنیم. باشه. چطوری دلش میاد اینو بفروشه؟ خیلی خوشگله. واقعا خیلی خوشگله. فکر کنم مجبوره که بفروشتش. راستی یه چیزی، چرا ما اینو نخریم؟ میخریمش، ولی اول بذار ببینیم قیمتش چقدره. آره فردا بریم. تا اون وقت اینو بذار تو کمد. باید خیلی گرون باشه. برو عزیزم، زود باش. باشه. اینو از کجا آوردین؟ راستش این مال یکی از دوستامه. بهم گفت که اینو بفروشم، واسه همین آوردم. پیشنهاد میکنم اینو نفروشینش. چرا؟ راستش تو ترکیب این کلی فلزای قیمتی مثل الماس و طلا کار شده و احتمالاً 30 تا 50 سال قدمت داره. حالا باز بخوایم بفروشیمش قیمتش چنده؟ شاید 10 یا 11 لک، ولی چون شما مشتری قدیمیم هستین من 12 لک برمیدارم. پس گفتین 12 لک. باشه، حالا اینو میبریم. خیلی ازتون ممنونیم. از دوستمونم میپرسیم، اگه واقعا خواست بفروشه بهتون میگیم. خوبه؟ بسیار خوب. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. بفرمایید لطفاً. آقا، ایشون اومدن شما رو ببینن. شما این زنداداش؟ لطفاً بفرمایین بشین.
خیر باشه زن داداش، سر صبحی شما اینجا؟ اگر خیر بود که من اینجوری بدون اطلاع نمی اومدم شما رو نگران کنم. این چه حرفیه میزنی؟ چی شده؟ مامانم خیلی مریضه اسیم. چرا؟ چشونه؟ این خودمم نمیدونم. فقط دکترها میگن خیلی جدیه و باید عمل بشه. پس زن داداش مشکلش چیه؟ عملش کنین. واسه عملشون 6 لک روپیه نیازه. پیش من که 6000 نیست. یعنی چی؟ منظورتون چیه؟ میگن زن و شوهر مثل لباس هم میمونن، ولی من خسته شدم که تنهایی لباس شهزاد باشم. تا وقتی حرف من بود تحمل میکردم. بهش گفتم که تو این دنیا به جز اون کیو دارم؟ مامان من میره، تو یه کاری کن پول عملشو بده. اما یه روپیه هم نداده سی. من واقعا از شهزاد همچین توقعی رو نداشتم. اما شما نگران نباش زن داداش، من با شهزاد حرف میزنم. محض رضای خدا به شهزاد چیزی نگین. اما زن داداش اون باید بفهمه که داره کار اشتباهی میکنه. اسی شما نمیدونی که با گفتنش به اون چه اشتباه بزرگی میکنی. من خونه خراب میشم، شهزاد طلاقم میده. باشه زن داداش، حالا شما لطفاً بشین، من به شهزاد هیچی نمیگم. شما اینجوری استرس نداشته باشین. بشینین لطفاً. من یه کاری میکنم، به شما 6 لک روپیه میدم، شما برین مامانتون رو عمل کنین. اما لطفاً نگران نباشین و بشینین لطفاً. یعنی نمیخواین به شهزاد زنگ بزنید و بگید؟ زن داداش من به شهزاد هیچی نمیگم، شما لطفاً بشینین لطفاً. من الان میام، فقط آروم باشین. الان بهش زنگ میزنم. الو آکسا، بگو ببینم این طلا رو چند گرفته بودی؟ که اینطور چند میخوای بفروشیش؟ آهان باشه، خداحافظ. فکر کنم آکسا خیلی پول لازمه. چی میگه؟ آخه میگه هر چقدر تونستی بفروشش. کسی که شوهرش اون باشه زندگیش هم همینجوری میگذره دیگه. اینجوری حرف نزن. تو هم که فقط از من انتقاد کن. من همچین وضعی رو دیدم، واسه همه میگم. حالا برش کن. من داشتم فکر میکردم خودم اینو بخرم. خیلی خوشگله، ظریف و شیکه نه؟ نیازی نیست اینقدر تعریف کنی یا همین که بگی خوبه خوشم اومده خودش خیلیه خانوم. پس درسته دیگه، این مال من شد. باشه مال تو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. راستش نباید هیچ کمبودی داشته باشین.
شما درمان مامانتون رو به خوبی انجام بدین. من براتون چک می‌نویسم. داداش رسیم، ازتون همین انتظار رو داشتم. برای همینم پیش شما اومدم. خدا ازتون راضی باشه. اما فقط یه خواهش آخر داشتم. لطفاً چکو نقدش کنین. راستش اگه این رقم تو حسابم بیاد، شهزاد ازم میپرسه که از کجا اومده و من نمیتونم بگیرمش. باشه، من براتون چک و نقدی می‌نویسم. شما نگران نباشین لطفاً. ممنون. راستش مامان شما مثل مامان خودمه و به تشکر اصلا نیازی نیست. شما فقط آروم باشین و عمل مامانتون رو خوب پیش ببرین. بفرمایید. شما نمیدونین که چه کمک بزرگی بهم کردین. لطفاً از این فکر را نکنین زن داداش. نه سین، من واقعا هیچ وقت لطفتو فراموش نمی کنم. وقتی مامانم خوب شد اون وقت پس انداز میکنه و ما. زن داداش لطفاً دارین منو شرمنده میکنین. شما اصلا نگران این موضوع نباشین. شما فقط مامانتون رو درمان کنین و به این چیزا اصلا فکر نکنین. لطفاً. باشه، پس من دیگه میرم که مامانمو ببرمش دکتر. ولی زن داداش شما تازه اومدین، حداقل یه چایی بخورین. من که نه تشنگی نه گشنگی رو حس نمی کنم، باید برم. ولی واقعا من از شهزاد این انتظار رو نداشتم. خواهش میکنم که محض رضای خدا به شهزاد چیزی نگیم. زن داداش لطفاً نگران این موضوع نباشین. من با شهزاد در این مورد هیچ حرفی نمیزنم. قول میدم. خداحافظ. خداحافظ. قشنگ ماما نه؟ خیلی قشنگه دخترم، خیلی خوبه عزیزم. دعا میکنم خدا هیچکیو به وضعی نرسونه که مجبور بشه طلاهاشو بخواد بفروشه عزیزم. مامان میخواستم بگم که این که خیلی قشنگه. چرا خودمون اینو نخریم؟ در هر صورت که باید طلا میخریدیم نه؟ البته اگه شما راضی باشین. آره، این که به نفع آکسا هم هست. نیاز ما هم برآورده میشه عزیزم. سلام علیکم خاله. علیکی سلام عزیزم. بیا دخترم بشین. چطوری دخترم؟ تو خونه اوضاع همه چی خوبه؟ بله خاله، همه چی خوبه. راستی بگو عزیزم، این طلای خانوادگی تو چرا میخوای بفروشی؟ مجبورم دیگه خاله. قیمتشو پرسیدم، گفتن حدود 12 تا میشه. 12 لک؟ آره، تو زمانش شاید ارزون خریده شده، ولی الان میدونی قیمت طلا بالا رفته. آره همینطوره. اما اگه نمیخوای بفروشی میتونی ببریش، اشکالی نداره. نه باید بفروشمش. باشه، پس من میرم چکو بیارم. چی شده؟ چرا نگرانی؟ چیزی میخوای بهمون بگی؟ اگه فقط یکی بود که میگفتم، ولی زندگی من پر از نگرانیه. یکی تموم میشه، بعدی شروع میشه. تو حال خودم باشم بهتره. نگران نباش، همه چی درست میشه.
آبجی فروش شمایی؟ قبل اومدن یه خبر میدادی؟ آره فکر کردم بهتره که تو رو سورپرایز کنم. برای همین بیخبر اومدم. سورپرایز. ولی اینجوری یهویی اومدن و سورپرایز نمیگن. خب پس بهش چی میگن؟ حمله. اگه تو فکر میکنی حمله است بهتره فکرتو عوض کنی. چیز دیگه ای نمیشه گفت. بزن، این قدش خیلی خوب بود. شهزاد میدونه که اومدین؟ نه اونم نمیدونه. وقتی بیاد میفهمه دیگه. باشه من برمیگردم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. فروخ خانم بیرون نشستن. تو انقدر شعور نداری که بهم زنگ بزنی و بگی؟ خب فروخ خانم نذاشت. ببخشید؟ گفتی کی نذاشت؟ فروخ خانم. که اینطور. صاحب این خونه کیه؟ چرا ساکتی؟ بگو دیگه. صاحب این خونه کیه؟ شما خانم. کی به شما حقوق میده؟ کی بالا سرتونه و کی مخارجتون رو میده؟ هان چرا چیزی نمیگی؟ مخارجت با منه یا اینکه با فروخ خانومته؟ یه چیزو خیلی با دقت گوش کن. صاحب این خونه منم. اون تو این خونه مهمونه که فروخ خانم گفته بود. نیازی نیست الکی جیغ و داد را بندازی. تو این خونه ما از این جور جیغ و دادا نداریم. یه چیزی رو انگار فراموش کردی. تو این خونه هیچ جهیزیه‌ای برای خودت نیاوردی. من دختر این خونم و اینم خونه منه. برای همین هر کی میتونه بیاد و بره. تعلق منم به این خونه هنوز تموم نشده. متوجه شدی؟ من واسه یه چیز دیگه اینو دعوا می‌کردم. میگفتم که درست کار کنه. نوری، نیازی به تدارکات و اینجور حرفا نیست. من تو این خونه مهمون نیستم. این آمادگی ها برای مهمون هست. شهزاد بیاد هممون با هم غذا میخوریم. خانم من به آقا خبر دادم که شما اومدی. خیلی خوبه. کار خوبی کردی. حالا شهزاد اومد با هم غذا میخوریم. باشه خانم جان.
راستی آبجی کار خوبی کردین که اومدین. من خیلی دلتنگتون بودم. منم تو همین فکر بودم که بیام پاکستان. 2 بچه‌ها که با پدرشون رفتن اروپا، تعطیلات مدرسه بود. 1 ماه بعد میان. من هم اونجا تنها بودم، گفتم بیام اینجا. کار خوبی کردید. اونو واسه 1 ماه رفتن. پس شما هم 1 ماه اینجا میمونین. حداقلش قبل از اومدن اونا که اصلا نمیرم. عالیه. این دختر چی شده؟ نه غذای درستی خورد، نه حرف درستی زد. امروز زنت خیلی عجیب غریب شده شهزاد. حالا که اومدین خودتون ببینید. تو نگران نباش، من خودم حواسم هست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان، به خطر افتادن و مفهوم قربانی شدن و باید بیاین از من بپرسین، چون دارم تجربهشون میکنم. آره درسته، واقعا تجربه داشتن، گذشته داشتن، قربانی شدن. من که این چیزا رو نمیفهمم، مگه نه؟ من این چیزها رو نمیدونم مامان، فقط اینو میدونم که اون فروخ خانم اومده و وقتی که اون بیاد زندگی واسه من جهنم میشه و هیچکی به حرفم گوش نمیده و زندگی تو اون خونه خیلی سخت میشه. ببین، وقتی پدر و مادر نباشن، خواهر بزرگتر میشه پدر و مادر. فروح یه دختر باهوش و زرنگه، تمام مسئولیتاشو داره به خوبی انجام میده. خیلی دختر محترم و عاقلیه. آره کاملا، همه خوبن و همه عاقل و نجیب و شریفن، فقط من نیستم. ببین، یادت قبلا بهت گفتم، الانم باز بهت میگم، اگه خداوند تو تقدیرت راحتی گذاشته، بگو خدایا شکرت، اصلا ناشکری نکن. راحتی نوشته؟ نه تو تقدیرم راحتی نوشته و نه آسایشی. نمیدونین تو اون خونه با هم چه کارایی که نمیشه. خدمتکار به حرفم گوش نمیده، همشون گوش به فرمان فروح نشستن، به هم احترام نمیذارن، بعد میگی راحتی دارم. اگه تو احترام میخوای، احترام بذار. مامان چراغ رو خاموش کن برو. واقعا دختر ناسپاسی هست. خاموشش کن، واسم یه پتو بیار. خودت بیار. من مادرتم، نه خدمتکارت. مامان سرم درد میکنه ها. آره هر جور خودتون صلاح میدونین. حتما باشه، پس خداحافظ. رامشا الینا، به من گوش بدین دخترم. مامان جون، چی شده؟ خیر باشه. خیره، آقا شوهرت میاد واسه بردنت. مبارک باشه. منم باش حرف زدم، بهم گفت که هفته بعد میام، ولی نگفت دقیقاً چه روزی. میخواد سورپرایزت کنه. خدا رو شکر عزیزم، به خیر بیاد و این امانتیشو برداره ببره. یعنی چی مامان؟ مگه این امانت چه بوده سنگینی بوده؟ تو درک نمی کنی که. ببین عزیز دلم، دخترها وقتی مجرد تو خونه باباشون هستن یه جور نگرانیه واسه خونه بوده، و وقتی بعد عقدم خونه باباشون باشن بازم یه جور دیگه نگرانی هستش. اسم دوم دخترها نگرانیه. راستی داشتم فکر میکردم تو خونه بیام یه مهمونی کوچیک بگیریم، هر دوتا دامادمونم دعوت میکنیم که بخوان یه کوچولو با هم دیگه آشنا بشن. ها نظر خوبیه. من که آکسا رو حتما دعوت میکنم. باشه بابا، دعوتش کن آکسا رو. میدونیم که دوست صمیمیت هستش. حالا میتونم برم؟ آره برو حاضر شو عزیزم، برو. خدا کنه همه چی به خیر و خوبی پیش بره دخترم. انشالله.
نوری؟ بله خانم جان. این حنا خانم هر روز همینجوری میره بیرون؟ آره تقریبا، اما من به آقا خبر میدم. به آقا خبر میدی؟ تو به آقا گفتی و آقا بهش چی نگفت؟ راستش فرو خانم، آقا هم تقصیری نداره. یعنی چی تقصیر آقا نیست؟ چی میخوای بگی نوری؟ خانم جان شما نمیدونین. چیو؟ من چیو نمیدونم بگو. حنا خانم خیلی زرنگه، اصلا زیر بار هیچ کدوم از کاراش نمیره. هر وقت آقا یه چیزی ازش میپرسه حنا خانم اصلا گردن نمیگیره. باشه برو به کارت برس. چشم. نمیپرسی چرا زنگ زدم؟ حتما دلتنگم شدی. واسه همین زنگ زدی؟ اینقدر خوششانس نیستی، ولی فکر کنم درد سرات تازه شروع شده. زنت کجاست این وقت شب اصلا میدونی؟ من خیلی خوب میدونم که زنم کجاست. من از اون شوهرها نیستم که زنم آزاد بذارم. چیزی که پرسیدم و جواب بده. یکی از دوستای آکساست که میره خارج از کشور، رفته خونش مهمونی. اما تو چرا میپرسی؟ کار خوبی نکردی که منو بازی دادی منصور. منو فریب دادی نه؟ تو و زنت همدست شدین تله های منو فروختین؟ چی؟ چی داری میگی؟ و پیش من حرف مفت میزنی که تله ها گم شده؟ अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.